اینا معاشرینو ده انقلابی این مید بی son سوسین he. پیغمبر معظم اسلام فيها بوسيكا سلبيونس ني امدي ميتشينيس دنيوت اگر دیون توخچی لحمو سونزر زسناری نی امت خود به خود لحمو بین اگر دیون توخچی بجیک سر زسناری نی امت خود به خود بجیک بین یا رسول الله دون سوینجو پیغمبری فيها بوسيكا سلبيونس چیک بو علما کنین چیک بو جوی کایوت این مید بیده سرموین اب عزیزان محترم کن یا نگیست نی تمنا بخوان یوین اکاش دی معاشرو لحمو سونسونه چیک با اب لحمو والی چی بیا گوست بیان بد دی توپنگ اسکسی دی گروه اسکسی سوسه وظیفه عمل بیا گوس علما کنی وظیفه چین خدا لمت بسول مجیک با حق بزر با اون جونی سرمو وظیفه چین جونی سرمو وظیفه دی حق بوله نابسه نهتر فیلتر مبیا دا عالم بویم بو ساد منها دی معاشرو بین اومن انقلاب